دفاع از حقوق اقلیت‌های جنسی، جاهلیت مدرن یا یکی از نمادهای انسان 1003. امروز شنبه 29 اردیبهشت 1403، 18 می 2024. من مهدی مهدوی آزاد هستم و در جستجوی کوره راهی به سمت حقیقت برای 44 دقیقه میزبان شما خواهم بود. خانم ها، آقایان، خوش آمدید به چشم انداز. همجنسگرایان، ترنس ها، بایسکشوال ها و چند تا عبارت جدید و بعضا سخت دیگه، اینها گروه هایی هستن که مجموعاً زیر چتر عنوانی به عنوان در واقع با نام اقلیت های جنسی قرار می گیرن. اقلیت های جنسی به زبان ساده یعنی شهروندانی که هویت جنسی، گرایش جنسی یا رفتارهای جنسی متفاوتی دارند. اما خانم آقای مواظب باشید این کلمه اقلیت شما رو گول نزنه. ما درباره 10,000 نفر یا 100,000 نفر حرف نمیزنیم. مطالعات کلاسیک و بعضا قدیمی میگه که یه چیزی بین 4-7% جمعیت بشری، یعنی جمعیت مردم در هر کشور هر جایی، رو همجنسگرایان، همجنسخواهان تشکیل میدن. نتایج مختلفی درباره درصد جمعیتی اقلیت‌های جنسی در جوامع مختلف انجام شده، اما مجموعاً کارشناسان این حوزه حداقل بین 7-10% جوامع رو جزو این گروه میدونن. بعضی از مطالعات تو بعضی از کشورها تا 13-14% هم رفته. اگر عدد 10% رو ملاک بگیریم، یعنی در ایران امروز درباره 8,500,000 نفر حرف میزنیم. 8,500,000 نفر. حدود 10 سال قبل مرکز پژوهش‌های مجلس ایران با انتشار گزارشی از یک تحقیق روی 141,555 دانش آموز ایرانی خبر داد که در سال تحصیلی 86-87 انجام شده بود. بر اساس اون تحقیق که حدود یک دهه پیش منتشر شد، 17.5% دانش آموزان ایرانی روابط همجنسگرایانه داشتند. 74% هم گفتن که ما روابط با جنس مخالف داشتیم. من نمیخوام ادعا کنم 17.5% جامعه ایران همجنسگرا هستن. ما میدونیم در مدارس چه خبر هست، محدودیت اجتماعی رو میشناسیم. منتها یه چیز رو میخوام بگم. حکومت و جامعه ای که همه چیز رو سعی میکنه راجبش حرف نزنه، پنهان کنه، مثل کپک سرش رو کرده زیر برف، فقط با افشای چند تا ویدیو درباره مقامات وزارت ارشادش غافلگیر نمیشه. در سطح اجتماعی هم همه چیز رو به هم میریزه. حدود 34 سال قبل، یعنی 17 می 1990، 27 اردیبهشت 1369، سازمان بهداشت جهانی برای اولین بار همجنسگرایی رو از فهرست بیماری‌های روحی و روانی حذف کرد. از اون زمان روندی در تاریخ بشری آغاز شد که تا قبل از اون هیچگاه سابقه نداشت. مسئله‌ای که ما راجعش صحبت می‌کنیم در مورد ایران، راستش رو بخواید، نه مسئله جهانی است، فقط ایران نیست که گرفتارش باشه. در واقع یک مسئله تاریخی به قدمت بشریت، مسئله پیچیده است. آزتک‌ها و اینکاها در اون تمدن‌ها هم حتی شما چیزهایی رو می‌بینید که نشون میده افراد همجنسگرا رو می‌کشتند. در قرون وسطا که کلیسا حکمرانی می‌کرد، ساختاری شبیه این جمهوری اسلامی راه انداخته بود. یعنی همون دورانی که هزاران زن رو، گفته میشه بعضی وقتا 1,000,000 و عدد بیشتری، هزاران زن رو به جرم جادوگری یا حلول شیطان در رویشون در آتش سوزاندند، مهمترین مشخصه شیطان رو میدون چی معرفی میکردن؟ اینکه شیطان همجنسگراست. رفت، ایام گذشت و رسید به دوران فاشیسم در آلمان هیتلری. در آلمان هیتلری هم علاوه بر یهودیان 3 گروه دیگر رو به صورت سیستماتیک میکشتند یا میسوزاندند. بعضیشون هم میبردند اردوگاه کار اجباری، کیا؟ کولیها، معلولها، انسانهای معلول و همجنسگرایان، یا همون اقلیت های جنسی. در داورم این هست که ما تعداد دقیق یهودیان رو میدونیم، اما حتی عدد دقیق همجنسگرایان یا اقلیت های جنسی که کشته شدن رو نمیدونیم. با وجود همه این تغییرات اجتماعی در 3 دهه اخیر، هنوز مسئله اقلیت های جنسی با این بکگراند تاریخی که براتون گفتم، راست بخواید یک مسئله پیچیده، یک مسئله قامز اجتماعی و سیاسی و حتی حقوق و مذهبی است. همین الان در حدود 70 کشور دنیا این 10% مردم، این 10% شهروندان هنوز با ممنوعیت‌های قانونی، با ارعاب مواجهند. متأسفانه در 6 کشور هم که ایران یکی از اونهاست، با مجازات اعدام و مرگ مواجه هستند. مسئله پیچیده‌ای که باهاش مواجه هستیم در داخل ایران جواب نداره.
ساختار حکومتی، تعریفش، جهانبینیش، چیزیست که نهایتا میرسه به قوم لوط، به سه شعار و در مقابل همه چیز عرض میکنم، حتی در مقابل باز کردن زخمی که با ویدیوهای در واقع افشاگرانه پشت سر هم مقابل چشم مردم قرار میگیره، باز سعی میکنه ترجیح میده سرش رو مثل کبک زیر برف بکنه. منتها شاید این مسئله یک راه حل اجتماعی داشته باشه. اگه بخوام خیلی صادقانه بهتون حرف بزنم، من هم در این موضوع آدمی مبتدی هستم، در واقع به عنوان یک روزنامه‌نگار اون بخش حقوق بشری داستان سرکوب رو خب سالهاست میدونم. به عنوان یک روزنامه‌نگار وظیفه داشتم از سرکوب دفاع کنم و از در واقع کسانی که قربانی سرکوب هستن دفاع کنم، همیشه این کار رو کردم. منتها بخش پیچیده و انسانی ماجرا، میخوام خیلی صادقانه بهتون بگم، من هم چیز بیشتری شاید از خیلی از شماها ندونم. امروز سعی می‌کنیم با هم تصویر دقیق‌تری از یک موضوع پیچیده داشته باشیم. میهمان بخش اول برنامه شادی امین، پژوهشگر و کنشگر شناخته شده ایرانی در حوزه اقلیت‌های جنسی است. خانم امین هم یکی از مدیران سازمان عدالت برای ایران هست که در حوزه حقوق بشر فعالیت می‌کنه و هم مدیر شبکه شش رنگ که یکی از مشهورترین سازمان‌های غیر دولتی در زمینه حقوق همجنسگرایان در جامعه ایران هست. خوش آمدید به چشم انداز خانم امین. متشکرم از اینکه فرصتتون به من دادید. میدونم که در سفرم هستید، با سختی تونستید خودتون به ما برسونید. من نمیخوام از بحث‌های خیلی پیچیده شروع کنیم، صادقانه گفتم فرض کنید اصلا همه ما در واقع تازه کاریم، میخوام از ابتدای داستان شروع بکنیم. ابتدای داستان جایی است که شما با مسئله اجتماعی مواجه میشید. میدونید الان مثلا آمار میگه در روسیه شاید از نظر قانونی وضع بهتر شده باشه، اما همچنان یکی از بزرگترین فشارها و سرکوب‌های اجتماعی اونجا صورت میگیره. به من بگید از منظر اجتماعی در ایران، موقعی که شما به مسئله اقلیت‌های جنسی نگاه میکنید، نه کاری که حکومت میکنه، از منظر اجتماعی به ایران نگاه میکنید و مقایسه میکنید با کشورهای همترازمون، به چه نتیجه میرسید؟ اول میخوام سلام کنم به تمام بینندگان عزیز، به خود شما، و تشکر بکنم از توجهتون به این برنامه. به نظر من بسیار مهمه که در مورد این موضوع بحث بشه. همونطور که گفتین، ناروشنی‌های بسیار زیادی وجود داره. بسیاری از سیاست‌هایی که پیش برده میشه بر شانه ناآگاهی و تابوهای اجتماعی سواره، و از این منظر خیلی مهمه که برای حفظ حقوق این افراد، برای حفظ احترامشون در جامعه، این بحث‌ها صورت بگیره. شما به خوبی توضیح دادین که بسیاری از افرادی که تو این جوامع زندگی میکنن نمیتونن در رابطه گرایش جنسیشون یا هویت جنسیتشون حرف بزنن. معمولا بسیاری هستن که تا آخر عمر در انزوا و پنهانکاری زندگی میکنن. اگه من بخوام پاسخ سوال شما رو بدم تو حیطه اجتماعی، از همین پنهانکاری میتونم شروع بکنم. در جوامع مثل ایران که مذهب تو کریه‌ترین شکلش با سیاست عجین شده و وضع قوانین بر اساس قوانین شریعت، که همونطور که میدونیم اسلام 1400 خورده سال اومده و مسیحیت 2000 خورده سال، و همه اینا در واقع بسیار بسیار جدیدتر از زندگی بشر هستند. قبل از اینها، حتی بعد از اینها سالها، همجنسگرایی در بسیاری از کشورها آزاد بوده. موضوع ترنس در واقع در بسیاری از جوامع امر مقدس یا خیلی پسندیده‌ای بوده، و یا افراد اینترسکس خیلی بهشون احترام گذاشته میشه، افرادی که در واقع به عنوان کسانی که بیناجنسی هستن شناخته میشن. این پنهانکاری که ازش حرف میزنیم، یعنی وقتی من جرأت نکنم و بترسم که احترام شما رو از دست بدم، رفاقت شما رو از دست بدم، اگر شما برادرم هستین محبت و حمایت شما رو از دست بدم، مجبورم بخش مهمی از زندگیمو که بخش نگاه جنسیم هست، بخش روابط عاشقانم هست، پنهان بکنم از شما. و در این پنهانکاری علاوه بر این که فشار بسیار زیادی به خود فرد میاد که عامل بسیاری از مشکلات روحی و خودکشی ها یا مسائل در واقع دیگه هست در بین این جامعه، در این حال توجه بکنید که چقدر دردآوره که شما تبدیل به انسانی بشید که دیگری ازتون میترسه برای اینکه خودش باشه. یعنی ما به جای اینکه بتونیم روابط بسیار بسیار صلح‌آمیز و با تفاهم بین خودمون بذاریم، تو عرصه اجتماعی به دلیل اون جرم انگاریه، به دلیل اون تابو زدگیه و عدم تحمل گرایشات جنسی دیگه، ما باعث میشیم جامعه یه شکافی توش بیفته که نتیجهش متاسفانه اینه که یه بخش جامعه سرکوب میشه، بخش دیگه با سکوتش، با تماشاچی بودنش، حتی حرف نزدن سر این موضوعات
تبدیل به در واقع همدستان سرکوب میشه. مرسی خانم. من میخوام راجع به هم حکومت و دولت باهاتون صحبت بکنم، وقت زیادی هم متاسفانه نداریم، هم بحث بین المللیش متا بحث اجتماعی که شروع کردم. یه سوال دیگه دارم در واقع، شاید هم ادامه سوال قبلی. ببین مثلا موقعی که به مسئله حجاب نگاه میکنید، مقوله مرد سنتی مذهبی و نگاهش به زنان، خب ما داریم در مورد جهان اسلام فعلا صحبت میکنیم و جامعه ایران. اون چیزی که من میشناسم از جامعه ایران، مردان ایرانی با وجود همه نقصایی که دارن، با وجود همه نقصای قانونی که داریم، به نسبت مرد خیلی از در واقع هم صنفان خودش در جوامع عرب یا کشور همسایه ایران مردان پیشروتر هستن. این محصول مشاهده منه، حالا اگر شما مخالفت دارید بفرمایید، ولی من اینطور میبینم. میخوام بپرسم توی این زمینه، یعنی بحث اقلیت‌های جنسی، صرف نظر از اینکه حکومت چی است، واردش خواهیم شد، جامعه ایران آیا فکر میکنید که در قیاس با جوامع مثلا کشور همسایه، حالا میتونید حتی دو تا کشور رو ملاک بگیریم با دو وضعیت متفاوت، ترکیه و مثلا عربستان سعودی، یا ترکیه و کویت، جامعه ایرانی رو چطور میبینید؟ عقب مانده تر، پیشروتر، لجباستر، نمیدونم مصممتر، محافظه کارتر، چه تفسیری میتونه از جامعه ایران؟ میدونم که آقای مهدوی آزاد اهل چالش هستین و میتونم جایی باهاتون مخالفت بکنم و بگم که من اساسا دلم نمیخواد که اینجوری عمومی یک بخش رو از راجبش قضاوت بکنیم. مردان ایرانی هم گرایشات مختلف، اخلاقهای مختلف، تربیتهای گوناگون و میزان آگاهی متفاوتی بینشون هست، همونطور که در جاهای دیگه داریم میبینیم. توی یک دوره های اقدامات همدلانه میکنن با گروه های سرکوب شده، با زنان، توی یک دوره های سکوت کردن و اون اقدامات رو انجام ندادن که بسیار قابل نقده. حتی در رفتارهای خانوادگیشون ما میبینیم که جاهایی به عقب موندگی دولتی تن میدن. خب در رابطه با جامعه LGBT یا جامعه اقلیت های جنسی هم به همین ترتیب هست. بسیاری از پدر مادرها متاسفانه در همدستی با حاکمیت، در همدستی با قوانین عقب مونده، به بچه هاشون فشار میارن و اجازه آشکار شدن، اجازه زندگی که دلشون میخواد و بهشون نمیدن. ولی در مجموع خوشبختانه هم جنبش زنان در ایران نسبت به بسیاری از کشورهای همسایه جلو بوده. من در این مورد حرف شما رو تایید میکنم، سابقه و تاریخچه معینی داره. در مورد جنبش LGBT هم نسبت به بسیاری از کشورهای همسایه خوشبختانه، البته منهای ترکیه، ما بسیار بسیار امروز جلوتر هستیم. این رو هم باید مدیون در واقع گروه های تبعیدی که به ویژه در خارج از ایران، در با مورد جنبش های دیگه هم صادقه، گروه های تبعیدی ایرانی تونستن خیلی کمک بکنن به آگاهی رسانی. رسانه های ایرانی موجود خیلی کمک کردن به رسوندن این صدا و جایی، چیزی که کشورهای دیگه تا حد زیادی شاید ازش محروم بودن. خیلی متشکرم. شما در واقع همونچه که من گفتم رو تایید کردید. من قبول دارم که یه عالمه آدم اشتباه هم داریم، کارهای اشتباه میکنم، ولی عملا تایید کردید که مردم به نسبت خیلی از کشورها در واقع پیشروترن. این به معنی نیست که ما مرد در واقع بی‌نقصیم یا آموزه های اجتماعیمون همه درسته، هممون حتی مردان روشنفکرمون ممکنه ناخواسته نوعی نگاه مردسالارانه داشته باشیم، و به این معنی نیست که بعدم ندیم. من متوسط، یعنی کمی الان شما تو خیلی از کشورهای عربی رای بگیرید، درصد قابل زیادی به تعدد زوجات رای میدن. من یقین دارم در ایران کمتر از 5-10% مردها به تعدد زوجات رای خواهند داد. حالا شاید هم ملایق نیستیم از ما تعریف کنیم. در واقع اگه اجازه بدیم من اشاره بکنم در تکمیل این که خود گروه های اجتماعی وقتی بررسی میکنیم، بگیم که مناسباتی که در ایران حاکمه، اون ساختارهایی که داره عمل میکنه، ساختار حمایتش از نوع خاصی از خانواده، تعریفی که از زن و مرد در قوانین شده و یا در واقع توزیع المسائل آیت الله هایی که در واقع در نوشتن قوانین نظراتشون بسیار تاثیرگذار بوده. خب زن کسی است که فرزند آوری بکنه، با یک مرد ازدواج بکنه، مادری بکنه، و مرد هم کسی است که همسری بگزینه، بچه دار بشه و غیره. در واقع توضیح زن و مرد که توضیح است که باعث میشه بسیاری که بین این دو قرار میگیرن جایی در اجتماع نداشته باشن، یعنی هر کسی که گرایشش به غیر همجنسش نباشه، از رده تعریف طبیعی بودن اینها خارج میشه. به این معنی میگیم یک جامعه است که به شدت دگرجنسگرا محور است، به شدت هوموفوب است، قوانینش
علیه هر گونه خروج از این چارچوب است و اونجاییست که در واقع ببینید آقای مهدوی آزاد تمام بحث ما و من فکر می‌کنم دلم می‌خواد اینو شنوندگانمون عمیقاً حس بکنن، تمام بحث ما آزادی انتخاب برای افراد هست. قرار نیست گرایش جنسی امتیاز بشه، قرار نیست اگر من خودم رو هم جنسگرا میدونم نسبت به شما که خودتون رو دیگر جنسگرا تعریف می‌کنین برتری داشته باشم، اصلا اینجوری واضح هست. برعکسش هم قرار نباشه، آنچه که متاسفانه الان هست یعنی به دلیل دیگر جنسگرا بودن آدم ها از آزادی انتخاب پارتنرشون نسبتا برخوردارن، از آزادی های مالیاتی برخوردارن، حق ازدواج دارن، حق بچه دار شدن دارن و و و بله. و این در مورد همجنسگرایان متاسفانه صادق نیست. حق با شماست، کاملا با شما موافقم. وقت تقریبا داره تمام میشه. ببین خانم امید، حکومت ایران یه برخورد در واقع ما حالا خواهیم گذاشت، ابراهیم رئیسی مثلا اسمش گذاشته جاهلیت مدرن، اینا شما ولش کنید، یه جاهایی ولی یه استدلالای مطرح میکنه. خب من میخوام یک از استدلال برای شما بخونم و ازتون بپرسم. آقای محمد جواد لاریجانی که جزو خانواده معروف لاریجانی ها سالها نماینده حقوق بشر بود در ایران، میومد از ژنو، حدود 10 سال پیش سال 2014 در من با شما تلفنی صحبت میکردم، میگفتید شما بودید در اون کنفرانس. ایشون یه استدلالی به جامعه جهانی ارائه میده. اولا میگه ما افتخار میکنیم که اینو نمیپذیریم، همچنین نمیپذیریم و سرکوب میکنیم، مثلا آدم خندش میگیره. توی استدلالش ایشون میگه که بذارید براتون، من اینشون میخوام، میگه بگذارید برای شما یک مثال بزنم. شما میدونید که بخش عمده اسناد مربوط به حقوق بشر از 70 سال قبل اقتباس شده، با این حال تا 20 سال قبل هم اکثر جوامع غربی معتقد بودند که همجنسگرایی بایستی ممنوع شود، به عنوان بیماری شناخته شود. بعد یه سری مثال میزنه، از جمله میگه تو لس آنجلس اعلام جرم شد علیه یک نابغه کامپیوتر و مجبورش کردن که او هورمون درمانی بکنه. یه همچی چیزهایی که در واقع الان تو ایران هم هست و میگه در این 50 سال هیچ کس نگفت که غرب در واقع ضد همجنسگراست یا داره نقض حقوق بشر میکنه و میگه الان به ما میگن. در واقع استدلالش این هستش که یک، ما همونجا هستیم که 45 سال غرب بود، این یک. دو، دارید به ما برخورد سیاسی میکنید، به ما فشار میارید. و سه، ناخودآگاه میگن اصلا معلوم هم نیست شما 50 سال فکر جدیدتون شده، چه بس همون فکر قبلیتون درست باشه. در واقع موضوع رو عوض میکنن، موضوع هم چیزی که شما گفتید از مسئله حق و حقوق دارن تبدیل میکنن به موضوعی که انگار غرب داره تهاجم میکنه. پاسخ شما رو خیلی دوست دارم بشنم. ببینید، این جمهوری اسلامی خیلی دوست داره تکنولوژی غرب رو استفاده بکنه، دوست داره آقازاده هاش پورشه سوارشن، مازاراتی سوارشن، بی ام و سوارشن، مرسدس بنز آلمانی سوارشن، ولی وقتی به مسائل فرهنگی توی این جوامع و حقوق بشر میرسه تازه یادش میفته که او این تهاجم فرهنگی نام گذاشته بشه به نفعمونه. ما میتونیم هر کاری دلمون میخواد تو چارچوب جغرافیای ایران تحت عنوان دفاع از اسلام و قوانینش پیش ببریم. جهان اینجوری حرکت نمیکنه. جمهوری اسلامی در واقع ایران کنوانسیون حقوق بشر رو امضا کرده. محمد جواد لاریجانی که رئیس هیئت حقوق بشر ایران بود در ژنو، من در اون اجلاس بودم وقتی این حرف رو زد، باعث خنده دیگرانه. اگر 50 سال پیش 20 سال پیش کسی به غرب اعتراض نکرده، به این دلیل که ما جامعه‌ای جلوتر از این جوامع غربی امروز نداشتیم که جلوشون بایستن. اگر امروز این جامعه غربی این حرفا رو میزنه، تحت تاثیر فشار جامعه مدنیش است که این پیشرفت رو کرده و ما نمیتونیم ازش بگذاریم که جامعه مدنی خود ایران اینو میخواد. من ایرانی هستم، من تحت تاثیر هیچ جایی نمیخوام. 16 سالم بوده تو ایران، عاشق یه دختر شدم و میدونستم حق ندارم اینو ابراز بکنم. من ایرانی و هزاران ایرانی نوجوان و جوان دیگه از زندگی خودشون این نتیجه رو میگیرن و این حق رو طلب میکنن. اگر غرب این قوانین رو داره اجرا میکنه که میبینیم خیلی جاها با عقبگرد روبرو هست، یعنی گرایشات راست، گرایشات ارتجایی تو این کشورها هم مقاومت میکنن، مثل لاریجانی در مقابل این قضیه، مثل رئیسی در مقابل حقوق انسانی دیگران و این افرادی که ضد همجنسگرایان هستن، شما میتونید ببینید که در بسیاری موارد چند خصوصیت دیگه هم دارن. به شدت نجات پرستن، به شدت ضد زن هستن و ضد حقوق انسانی. به این دلیل به نظرم خیلی راحت میشه بحث جاهلیت مدرن که ایشون یاد گرفته تازگی ها استفاده میکنه و بحث حمله فرهنگی رو علیهش استدلال آورد. متاسفانه همونطور که گفتین فرصت کمه، ولی این بحث ها رو
امیدوارم در آینده ادامه بدید. خانم من وقتم تمام شده، یه سال فقط 30 ثانیه. نسل در ایران هست بهش میگن نسل زد، با شناختی که ازشون دارید ببینید چون داستان مرغ و تخم مرغ دیگه، که آیا دولت ها باید بیان به مردم یاد بدن یا مردم باید اونقدر بلد باشن که حکومت های دولت هاشون رو دولت مدرن بسازن؟ این نسل زد به نظرتون آیا تفاوت ماهوی و جدی داره با نسل قبلیش؟ تفاوت جدی داره. سطح آگاهیش، سطح شجاعتش برای درخواست و طرح مطالباتش از ما جلوتره. ما یک آموزشی داشتیم که همه در خدمت جامعه و فردیت خودمون رو به رسمیت نمیشناختیم. بچه های نسل زد به حقوق فردی خودشون فشار میارن، نوعی خودخواهی مثبت درشون وجود داره که میدونن آرزوهاشون رو باید زندگی بکنن و یه بار بیشتر زندگی نفهمند. بسیار متشکرم، بسیار سپاسگزارم از شادی امین پژوهشگر، مدیر شبکه شش رنگ که در زمین حقوق همجنسگران ایرانی فعالیت میکنه. مثل همیشه واقعا از ته قلبم متاسفم که زمان انقدر زود میگذره. حالا تصویر بهتری از داستان داریم. بریم سراغ بخش دوم چشم‌انداز که وقت تنگ است و جرعه ها بسیار. شاخص تمدن در جهان معرفی کنه و اگر میخواهد کشوری را متمدن معرفی کنه با یک شاخص اخلاقی بسیار پست و زشت معرفی میکنه، همجنسبازی. این دیگه چقدر زشتی و پلیدی است در عالم که زشت‌ترین کار به عنوان شاخص تمدن معرفی میشه در عالم. امروز بشریت چه کند؟ جاهلیت مدرن مجهز شده به سلاح، به رسانه، به علم و فناوری. خیلی متشکرم. چیزی که می‌دیدید از ابراهیم رئیسی، رئیس جمهور جمهوری اسلامی بود در کنفرانس، در حضور در واقع به قول خودشون جهان اسلام، و چیزی که عرض کردم داره میگه این جاهلیت مدرنه و دیگه حتی زبان دیپلماتیک رو هم سعی نمی‌کنن رعایت کنن، مخصوصا در دولت ابراهیم رئیسی، دولت‌های رئیسی مثل دولت آقای احمدی نژاد. راه حلشون تهاجم هست. وقتمون تنگ، اگر من ویدیوی دیگه از احمدی نژاد به شما نشان میدادم که اونجا زمان رئیس جمهوریش در ایالات متحده آمریکا در یک دانشگاه گفت اصلا ما عبارت همجنس باز رو هم استفاده کرد، عذرخواهی میکنم، گفت اصلا ما همجنس باز نداریم در ایران، نیست، اصلا کلا انکارش کرد. در بخش دوم برنامه میزبان ملیکا زر، مدیر اجرایی شبکه شش رنگ، کنشگر حقوق جامعه LGBT پلاس از برلین، همچنین سیامک ناصری وکیل دادگستری مقیم آلمان هستم. خوش آمد میگم به هر دو مهمان بزرگوار و خوشبختم که در خدمتشون هستم. اجازه میخوام از آقای ناصری شروع کنم، به این خاطر آقای ناصری در واقع علاوه بر اینکه حقوقدان هستن، جدیدن از ایران اومدن، با اینکه شاید ادب حکم میکرد از خانم زر شروع کنم. آقای ناصری به من بگید که تصویری که الان از عملکرد حکومت ایران دارید، آیا اساساً در چند سال اخیر، در یک دهه اخیر حکومت ایران در این حوزه تغییری کرده، چیزی بهتر شده، با وجود در واقع همزمان با پیشرفتی که شما در جامعه جهانی میبینید، مصوباتی که میبینید، پیشرفتی که در اروپا میبینید، آیا در ایران چیزی عوض شده یا همه همون هست یا بدتر شده؟ سلام عرض میکنم خدمت شما و مهمانان عزیز برنامه و بینندگانتون. من میخواستم بحث رو دقیقا از اینجا شروع کنم که جواب سوال شما به نظر من نه، ولی میخوام از اینجا این بحث رو شروع کنم که اون چی در ایران و جامعه ایرانی هست به نظر من همجنسگرا هراسی نیست یا همون هوموفوبیا. اون چیزی که هست به نظر من ستیز، جنگ و انکاره. آقای ناصری صدای من رو میشنم، مثل اینجا مشکلات فنی پیش اومده، تصویر شما فریز شده هست. من از خانم زر سوال میکنم و امیدوارم تصویر شما بتونه درست بشه و برگه. ما صدای شما رو داشتیم با تصویر فریز شده. خانم زر، با شما مجبورم از ایران برگردم و برم دوباره سراغ در واقع از موضوع ایران و جامعه برگردم و برم سراغ، ببخشید، از حکومت بعد برگردم و برم سراغ جامعه ایران. من مفصل صحبت کردم با مهمان بخش قبلی برنامه، در مجموع به این صراحت شاید نگفتن، در مجموع از وضعیت اجتماعی در ایران راضی نبودن. خانم زن میدونید به این صراحت نگفت، ولی در مجموع معتقد نبود که به فرض جامعه ایران خیلی مثلا پیشروتر از جای دیگه هست یا اوضاع
خوبه، شاید هم حق داشت. شما نگاهی که به جامعه ایران میندازید اساسا چقدر فکر میکنید جامعه ایران رو تو این زمینه ما میتونیم راجبش حرف بزنیم، حتی انتقاد بکنیم، حتی سرزنش بکنیم؟ این مسئله اول. و مسئله دوم، تمام تلاشی که شما فعالان این حوزه در سالهای اخیر کردید، رسانه‌ها اطلاع رسانی کردند، اتفاقی در دنیا افتاده، آیا تغییر اجتماعی در ایران به وجود آورده یا خیر؟ سلام میکنم خدمت شما آقای مهدوی آزاد و بینندگان عزیزتون. من میخواستم با جمله امیدوار کننده شروع بکنم. بله، جامعه ما در شناخت این که کنترل بر انتخاب ها و نوع زندگی و روابط انسان ها امری غیر قابل پذیرشه به این آگاهی رسیده. حالا اینکه بخواد تشخیص بده که این کنترل کجاها خودشون در زندگی آدم های مختلف دخیل میکنه، این نیاز به آموزش بیشتر داره. اگر که بخوام امیدوار کننده تر هم صحبت بکنم، بعد از اینکه خیزش انقلابی ژینا اتفاق افتاد، خب جامعه LGBT تمام این سالها فعالیتی که کرده بود رو جسورانه، اتفاقا نسل جدید خیلی خیلی جسورانه به کف خیابون آوردن. در داخل ایران ما می‌دیدیم که بچه‌های LGBT پرچم رینبو رو، پرچم رنگین کمان که نماد جامعه LGBT، جامعه همجنسگرایان، دو جنسگرایان، افراد ترانس و هر کسی که گرایش هویت جنسیتی متفاوتی از اون چیزی که اکثریت در نظر گرفته داره، این پرچم رو تو خیابون‌ها بردن و این پیام رو دادن که اگر جامعه آزاد و برابر بخواد وجود داشته باشه، حقوق من باید به رسمیت شناخته بشه. اونجا بود که من حداقل در اطرافیان خودم در جامعه که در ایران زندگی می‌کردن دیدم، این بود که به این باور وقتی میرسن که دین و سیاست وقتی با هم گره می‌خوره، باعث کنترل و تسلط بر زندگی افراد میشه. وقتی مخالفت میکنن با اینکه رابطه بین خارج از ازدواج مرد و زن نباید در کنترل کسی باشه و آدم ها انتخاب و عقل و فردیت دارن، اینجا باید به این فکر بکنن که همون دینی که باهاش مخالفن میاد مسئله همجنسگرایی و رابطه بین دو همجنس رو محدود میکنه. چه تفاوتی داره که ما میگیم سنگسار که دین آورده بده، ولی وقتی به رابطه همجنس خواهانه میرسیم، وقتی میرسیم به اینکه جامعه LGBT میخوان بگن که ما هر گرایشی داشته باشیم، هر هویت داشته باشیم، بحث زندگی خودمونه و نباید به خاطرش تبعیض و سرکوب بچشیم، چه تفاوتی داره این دوتا با هم دیگه که در رابطه با اون مدارا دارن، در رابطه با سنگسار، در رابطه با سرکوب انسان‌ها به اسم دین، قطع عضو و هر کدوم از این قوانین متحجرانه که جمهوری اسلامی بر شهروندانش اعمال می‌کنه مخالفت دارن. اما وقتی مسئله به جامعه LGBT و به خصوص رفتارهای همجنس‌خواهانه میرسه، براش این یک موضوع تابو زد، یک تابو بزرگه. چرا؟ به خاطر اینکه آموزش وجود نداره، آموزش در مورد مسائل جنسی و جنسیتی وجود نداره و ما الان به جایی رسیدیم که میتونیم بگیم فعالیت فعالان و همچنین رسانه ها، حضور بیشتر اعضای جامعه LGBT، این که از زندگی خودشون صحبت میکنن که ما هم انسانی مثل بقیه انسان ها و فقط بخش خصوصی زندگیمون که شماها سیاسیش کردین با شما متفاوته، باعث میشه که جامعه ما رو بیشتر بشناسه و به فکر فرو بره که چرا امروز باید در کشوری زندگی بکنیم که به خودش اجازه میده جان انسانها رو برای نوعی که عشق میورزن بخواد بگیره. خیلی متشکرم. بذار از آقای ناصری به ادامه حرفشون رو بشنویم، بعد خدمتتون میرسیم. جناب ناصری بفرمایید. دست تقدیرم ثابت کرد که خانم مقدمه. آنچه که به نظر من اون چی که تو ایران و جامعه ایرانی هست، همجنسگرا هراسی یا هوموفوبیا نیست. اون چیزی که هست ستیز و جنگ و انکار با کویرات. وقتی تو قانون مجازات ما مجازات همجنسگرایی رو اعدام وضع میکنن، این دیگه جنگه. وقتی یه فرد کویر حتی تو پیش خانوادهش یک محل امن و ایمن نداره و احتمال داره به سرنوشت علیرضاها گرفتار بشه که حتما میدونید دیگه، توسط برادرش و دو تا پسر عموش که همبازیای بچگیش بودن کشته میشه، این دیگه ستیزه. وقتی تجربه شخصی من میگم، همونطور که اشاره کردی خیلی وقت نیست من اومدم و واقعا احساس میکردم یک چیز خیلی بیشتری احساس میکردم اینجا باید باشه. من تجربه شخصیم این بود که توی کنفرانسی که جمع کثیری از این روشنفکرها و سیاسیون حضور داشتن
که میخواستن فردای آزادی رو برای ایران بیارن، وقتی ازشون پرسیدم در مورد اینکه کدوم یکی از شما در مورد اعضای خانوادتون رو میشناسی، یکی از اعضای خانوادتون رو که کویرن میشناسی دستتون رو بلند کنید، حتی یک نفر از اون جمع کثیر دستش رو بلند نکرد و این یعنی انکار، این دیگه هراس نیست. این همون کاریه که شما بهش اشاره کردید. احمدی نژاد برگشت گفتش ما همجنس باز نداریم، این انکار، وقتی هویتتو انکار میکنه. میخوام بگم این دشمن مشترک، اگه میخوایم دشمن مشترک و علت اصلی این چیزو پیدا کنیم، به نظر من مرد سالاریه و تا نابودی کامل به آزادی هم نمیرسیم. این اینو میگم علت العلل همه این اتفاقا، حتی همین قانون گذاری ما، شما اگه قانون مجازات رو بخونید، حد شرعی که تعیین شده برای لواط برای فاعل 100 ضربه شلاقه و برای مفعول اعدامه. یعنی شما نرسالاری رو قشنگ اینجا میبینید. برمیگردم به انقلاب ژنجیان آزادی که من در بطنش بودم و تجربه شخصیم بود، انقلابی که از سرکوب یک تن آغاز شد و اتفاقا نقطه زیبایی این جنبش پیوند بین تن و خواسته های ما بود و به نظر من مرسی که کلیت ببخشید وسط حرفتون میپرم، فکر کنم فرمایشتون دو مجبورش رو فرمودید. خیلی صادقانه اگر بخوام بگم، من برای این برنامه داشتم فکر میکردم که مثلا یکی دو تا از یه روحانی یه نواندیش دینی بیارم و مسئله رو اصلا از زاویه دینی بررسی کنیم و یه منتقد بذارم مقابلشون. میدونید مناظره خیلی خیلی داغی میشد و خیلی هم سرصدا میکرد، منتها این کارو نکردم. چرا؟ ذهنم این بودش که اولا مسئله حقوق بشر، در مورد حقوق بشر چجور باید مناظره را بندازی برای چی، و دوم فکر میکردم مسئله فراتر از این هستش که ما بخوام از زاویه شاید دین نگاه بکنیم یا بخوام یه چیزی به قول شما مثلا مردسالاری رو برجسته بکنیم. یه موضوع خیلی پیچیده است این موضوع. منتها حالا الان در مورد شما به عنوان کسی که در ایران بودید، وکیل هستید، تجربه از نزدیک دارید، میخوام اتفاقا راجع به همون دینه یک سوال کنم. ادیان ابراهیمی مشخصا هم یهودیت هم مسیحیت و بخشایشون حداقل در دو سه دهه اخیر تغییرات اساسی کردن. یعنی شما در کلیسا میبینید که دیگه اساسا اینا رو به رسمیت شناختن، این اقلیت جنسی رو به رسمیت میشناسن. در جهان اسلام بخشای میبینید که اقدامات شجاعانه کردن، اما خیلی گسترده نبوده. در ایران اتفاقا تو این حوزه من فکر میکنم ما یه شاید عقب‌تر هم باشیم. میدونید چرا؟ مثلا روشن فکران یا نواندیشان دینی ما علل اغلب شما ازشون چیزی نشنیدید. روشن فکران معروف مثلا آقای کدیور همچنان موضعش فرقی نداره با آقای خلخالی تو این زمینه. کلا دارم عرض میکنم، امیدوارم ناراحت نشن. آقای دکتر سروش که در واقع چیزی که اوورد به نوعی شما میتونید بگید یکی از مبانی دین شریعت سهل و سمحه، مبانی تغییرات اجتماعی از دهه 70 بود، ایشون از زاویه حق داره نگاه میکنه. ایشون البته گفت این از منظر حق من میتونم بررسی بکنم، نکته بسیار کلیدی گفت، ولی گفت من هنوز دیگه بیشتر فعلا چیزی نتیجه نرسیدم و ندارم. شما در جامعه مذهبی ایران مشخصا آیا در مورد روحانیان تغییری، آن چیزی که مثلا در سایر ادیان الهی میبینید، تغییری میبینید در ایران؟ به نظر من اصلا نمیتونه تغییر کنه. نگاه کنید توی دین اسلام ما دو تا دید داریم. حالا من کارشناس مسائل دینی نیستم، ولی خب یکی از علایقم این بود که میخوندم در این زمینه. یه دید عرفانی داریم و یه دید فقهی. آقای کدیوری که مثال آوردی دقیقا دید فقهی داره و در اون چارچوب فقهی نمیتونه خارج بشه. ولی ما روشنفکران دیگه‌ای داشتیم مثل آقای آرش نراقی که دو سه تا مقاله نوشته در این زمینه، فکر کنم دو سه تا سخنرانی هم داره و اینو تطبیق داده یک جورایی. یعنی یک مقاله‌ای داره اقلیت‌های جنسی و قرآن، اگه اشتباه نکنم عنوان مقالشه، و خیلی هم خوب در اون متنی میپردازه و تفسیر خودش رو از یه جور برداشت نوینه. ولی اون برداشتی که آقای سروش هم اتفاقا میگونه بر مبنای حق مداری، به نظر من واقعا یک خلط مبحثه و اصلا نمیدونم. علنا توی اون میگه که شاید ما چند سال دیگه اصلا حق داشته باشیم هر کاری دیگه بکنیم. نه این وارد نقد اندیشه ها نشیم، چون جواب جدی میخواد، اصلا بحث دیگه است. نه منظورم که در ایران، دوباره سوال هم میپرسم، شما تغییری جنبش چیزی در روحانیون میبینید؟ نه خیر، چون دید فقهیه.
دیگه بهترینش میشه همون حقوق بشر در اسلام آقای کدیور. متوجه شدم. خانم زر برمیگردیم به شما و اینجا میخوام ولی یه ذره بیشتر در مورد رابطه جامعه جهانی و جمهوری اسلامی ایران و حکومت ایران حرف بزنیم. حکومت ایران حرفش این هستش که جامعه جهانی داره این مسئله رو سیاسی میکنه و میگه اینو میزنه تو سر ما و استدلالش هم این هستش که ما داریم در جهان اسلام کشوری که عمل کردش مثل ما هست ولی به اونها فشار نمیارن. به نظرتون این انتهاج جمهوری اسلامی وارده؟ ببینید مسئله مهم اینه که جمهوری اسلامی از استفاده از کلمات استفاده میکنه که بخواد علیه کاری که خودش میکنه فضا سازی بکنه. جمهوری اسلامی مسئله جامعه LGBT رو سیاسی کرده با تعیین مجازات در نص صریح قانون. چطور ممکنه که بتونه الان این ادعا رو بکنه که جاهای دیگه دارن سیاسی برخورد میکنن؟ چرا این حرفو میزنه؟ به خاطر اینکه من به شما میگم احتمالاً سخنرانی خاتمی رو در یکی از دانشگاه‌های آمریکا شنیدید نزدیک به 12 سال پیش که برمیگرده، میگه درمان همجنسگرایان بیمارن، درمان بیماری باید درمان بیماری باعث میشه که این بیماری حل بشه و درمان همجنسگرایان اعدامه، مجازاته. مجازات هم ما میدونیم اعدامه. از اون موقع که اینقدر وقیحانه یه همچین حرفی میزنن، ما میایم میرسیم به مصاحبه 4 سال پیش ظریف که وزیر امور خارجه آلمان ازش در مورد اعدام همجنسگرایان میپرسه و ما این تغییر یعنی در حقیقت بروز رفتارشون رو، توضیح رفتارشون رو از اون موقع که وقیحانه میگن بله اعدام میکنیم تا زمان ظریف که ظریف جواب میده ما در اجتماعمون نمیتونیم همچین چیزی رو بپذیریم. اگر در جامعه نباشن، در محلهای شخصی خودشون هر کار میخوان انجام بدن انجام بدن. این یعنی که جامعه جهانی و اتفاقا فعالان جامعه LGBT در تمام این سالها با استفاده از سازوکارهای بین المللی تونستن فشاری بیارن به جمهوری اسلامی که بفهم کاری که داره میکنه یک نقض حقوق بشره. ممکنه که امروز راست راست را برن توی سالن سازمان ملل و برگردن بگن که این مسئله را غرب سیاسی کرده برای فشار بر ما، ولی خودشون میدونن که دارن یک جنایت میکنن، مثل تمام جنایت هایی که بر اساس گزارش کمیته حقیقتیاب اونها رو در موردش توضیح دادن در جوابیهشون وقتی گزارش کمیته حقیقتیاب در اومد، اما در رابطه با جامعه LGBT هیچ جوابی ندادن، مثل در موضوع مجروحان چشمی که جوابی نشن، چون نمونه زنده داره این نقض حقوق بشر. و اگر بخوان جوابی بدن مسلماً جامعه بین المللی، مسلماً ما سازمان‌هایی که توی زمینه حقوق بشر داریم کار میکنیم نمونه های زنده هستیم که میریم بر علیهشون شهادت میدیم. چطور که ششرنگ در این اواخر گزارش متعددی به کمیته های مختلف سازمان ملل در رابطه با نقض حقوق جامعه LGBT داره که بر اساس اون گزارش کمیته حقیقتیاب هم در اومد. میخوام اینو بهتون بگم به صورت خلاصه که اتحاد و اشاره به نقض حقوق جامعه LGBT باعث میشه که فشار بین المللی به جمهوری اسلامی بیاد و جمهوری اسلامی مجبور بشه در جوامع بین المللی در رابطه با نقض حقوق انسان ها پاسخ بده. اگر که اعدام به جرم کلن مجازات اعدام بده، برای همجنسگرایان هم باید بد باشه. و اینکه سازمان های حقوق بشری، مدافعین حقوق بشر در رابطه با حقوق جامعه LGBT حرف بزنن، وقتی از اقلیت های اتنیکی حرف میزنن، وقتی از جنایت های دیگه حرف میزنن، از خانواده های داغدار صحبت میکنن، از دادخواهی صحبت میکنن، دادخواه جامعه LGBT هم باشن، این اتفاقا باعث میشه که اون اتحاده بیشتر قدرت بده به ما در اینکه جمهوری اسلامی رو خلع سلاح بکنه و در جامعه بین المللی بی اعتبارتر شد. خیلی متشکرم که بتونن به یه همچین استدلال هایی دست بندازن و رو بیارن. خیلی متشکرم. آره ممنونم. فقط چون صحبت فکت هستن که در مورد آقای خاتمی گفتید بر مبنای فکت دقیق نیست، برداشت دقیق نیست. حرفای آقای خاتمی رو من یادم هست، در واقع انتظاری نبود که مثلا با اون ادعاهاش از او داشتیم تو ذوق زننده و بد بود، منتها نگفته بود که مجازات همجنسگرایی اعدام. من این جمله‌شو میخونم، گفته در همه ادیان. من خدمتتون عرض میکنم. من چون شما گفتید این جمله رو میخوام براتون، گفته در دانشگاه علمی صحبت کرد. بله بفرمایید. بعد میگفته در همه ادیان و نظام ها مجازات وجود داره و به خودی خود خشونت نیست، بلکه درمان یک نوع خشونت و انحراف، درمان یک نوع خشونت و انحراف در جامعه است. این که آیا مجازات اعدام، مجازات منصفانه است یا خیر، در همه جای دنیا مورد بحث است. به عنوان یک متخصص علوم انسانی عرض میکنم، درست است در اسلام اعدام هست، ولی اگر درست و روشن بینانه نگاه کنیم، شرایطی که برای اعدام گذاشته تقریبا اعدامی صورت
یاد نمیگیرم. من اصلا قصد دفاع از مواضع خاتمی ندارم، عرض میکنم مواضعش بسیار بد بود و قصد چالش هم ندارم. من فکر میکنم که فقط قسمتی از این نقل قولی که دارین میکنید جا مونده، به خاطر اینکه دقیق جمله خاتمیه که این انحراف مجازات داره بسخ و درمان این مجازات. آره خیلی عمالی، خیلی عمالی، خیلی عمالی. شما گفتید اون چیزی من تونستم تو این چند ثانیه سرچ کنم این بود و شاید حق با شما باشه، ولی به حال وظیفه من این بود که روی فکتی که در دسترس دارم پافشاری کنم. چون یه جوری در زندگی ما درگیر این اتفاقه، متاسفانه و خوشبختانه ما نقل قول های اینا رو حفظیم به خاطر اینکه باید بتونیم علتش رو بله میفهمم چی میگی. بله متوجهم. آقای ناصر اتفاقا جای خوبی خانم زر رسیدن، بحث مجازات، بحث دادگاه ها دستگاه قضایی ایران. شما به عنوان وکیل میتونید به من بگید در دستگاه قضایی ایران دقیقاً چی داره میگه، چه اتفاقی داره جایی میفته که اتفاقاً خیلی هم میدونید شاید خیلی هم به گوش جامعه نرسه یا فقط یه مش اعداد و ارقام به گوش جامعه برسه؟ بله حقیقتاً تجربه شخصی من از دادگاه‌ها وحشتناکه. یعنی علاوه بر اینکه سیستم یه سیستمیه که خب مشخصه دیگه مجازات چیه و قانون تعیین کرده این مجازات رو، دید تحقیرگونه‌ای که از من چند تا موکل داشتم که به همین جرم گرفته بودنشون، وقتی باشون حرف می‌زدم اولین چیز این بود که از خاطراتشون از دستگیری می‌گفتن، از اون لحظه اولی که دستگیر شدن چه تحقیرایی صورت گرفته از طرف مامورای نیروی انتظامی، از طرف مردمی که حتی مراجعه میکردن به کلانتری. خیلی جالب بود، یعنی میگفتش هر کی میومد یه سیلی به من میزد و اصلا نمیدونست که مثلا من کیم چیم، فقط چون شنیده بودن که قضیه چیه به خودش این حق رو میداد که تحقیرت کنه، توهین بشی دقیقا. یا من یه داستانی هم نوشتم با همین مضمون، یکی از پرونده های خودم بود، یکی از تجربه شخصیم. خیلی جالبه، با دید تمسخر وقتی سه تا قاضی دادگاه کیفری یک یا همون دادگاه کیفری استان که مجازات اعدام رو به اصطلاح تعیین میکنن، وقتی با تمسخر با همدیگه حرف میزدن در مورد این عمل جنسی، یعنی علاوه بر این که یه شکنجه مضاعفه، یعنی شما مجازات تعیین میکنید اوکی، ولی دیگه تحقیره چیه؟ یه سال آیا آمار دارید در مورد که تعداد پرونده در دستگاه قضایی چقدره؟ آیا اصلا چیزی عددی رقمی دارید؟ یک و دوم میدونید یه بخشهایی از در واقع بخشهایی مثلا شاید بیرونتر از حکومت ادعا میکنن که بخشهایی از قوه قضاییه یا حتی پلیس و اینا در واقع سعی میکنن میدونن قوانین چیه، اوضاع چجوریه، سعی میکنن یه جوری مجله چشمشون رو ببندن. آیا این ادعا رو درست دارید؟ درست میدونید؟ مثالشون مثلا وضعیت خیابان پاک دانشجو یا غیره میدونن در تهران؟ در ایران من همیشه میگم فقط مرگ که شاید بعضی وقتا چاره نداشته باشه، یعنی هر کاری رو میتونی تو ایران غیر قانونی انجام بدی، اینقدر فساد ساختاری زیاده. ولی بستگی به این داره که تو گیر کی بیفتی، گیر چه سیستمی بیفتی، چه مامور نیرو انتظامی باد باشه، چه قاضی، چه بازپرسی به مامور تهیه مدارک علیهت باشه، همه اینا به این بستگی داره. ولی مهم آماری هم داریم، وقتم داره تمام میشه، در چند سن آماری هم داریم؟ نه متاسفانه، ولی همین سایت عدالت علی که هک کرده این پرونده رو، خیلی از مواردش رو میتونیم اونجا ببینیم. عجب پرونده زیادی است. خانم زرد دیگه تقریبا وقت آخر وقت است، اگه بخواید تو یک دقیقه توضیح بدید راه خروج یا راه بهتر شدن اوضاع چی میدید؟ خیلی کوتاه بفرمایید. ببینید آقای مهدوی آزاد، من الان میخوام رو به بینندگان عزیز شما صحبت بکنم که یقین دارم خانواده من الان دارن نگاه میکنن. بعد بخوام افتخارم بکنم خانم عزیز دلی، ممنون. اصل برابریه. ما بر اساس اصول حقوق بشر اگر که بتونیم یک جامعه رو بهشون آموزش بدیم، بسیاری از انسان‌ها میتونن در امنیت زندگی بکنن، امنیتی که ما به عنوان اکثریت ممکنه تجربه نکنیم، ولی برای بعضیا مثلا من تعیین کننده است، برای علیرضاها تعیین کننده است. تمام شد. ما اول قبل از اینکه بخوایم خوشنود بکنیم ببینیم چی رو داریم از کی میگیریم و جلوی خودمون رو بگیریم. متشکرم. وقتتون بخیر. متشکرم از ملک مزه، مدیر اجرایی شبکه شش رنگ و کنشگر حقوق جامعه LGBT+ از برلین، همچنین سیامک ناصری وکیل دادگستری
مقیم آلمان. به تودیع تو جان میخواهد از تن شد جدا حافظ، به جان کندن وداعت میکنم حافظ، خدا حافظ. مگر دل میکنم از تو بیا مهمان به راه انداز، که با حسرت وداعت میکنم حافظ، خدا حافظ.